هر شب بالای سر ماه جرمی قرار داره که تمام قوانین فیزیک رو به مبارزه طلبیده. ما به اون میگیم ماه. اما اگه به شما بگم که بر اساس محاسبات ریاضی ماه نباید اصلاً اونجا باشه، چی میگین؟ در تمام منظومه شمسی هیچ قمری به نسبت سیارش به بزرگی ماه ما نیست. از نظر مکانیک سماوی ماه به قدری عظیمه که زمین و ماه نباید یک قمر و سیاره باشن. اونا عملاً یک سیاره دوتایی هستن. انگار ماه نه با تصادف بلکه با یک هدف مشخص در کنار ما قرار داده شده. اما قضیه از اینم عجیب تر میشه. در جهان پر از هرج و مرج طبیعت ما مدار دایره کامل نداریم. تمام اجرام آسمانی در مدارهای بیضی شکل میچرخند به جز ماه. مدار ماه یک دایره مهندسی شده است و میدونید در زبان علم دایره کامل به چه معنیه؟ دایره یعنی طراحی، دایره یعنی مهندسی و این بزرگترین پارادوکسه. ماه 400 برابر کوچکتر از خورشیده اما دقیقاً 400 برابر هم به زمین نزدیکتره. این تقارن غیر ممکن باعث میشه که در کسوف ماه به شکل میلیمتری خورشید رو بپوشونه. آیا این یک تصادف در بین میلیاردها احتماله یا یک چیدمان فوق پیشرفته برای تماشاگرانی روی زمین؟ به دنیای اسرار خوش اومدید. امروز پرونده‌ای رو با هم باز میکنیم که ناسا آرزو میکرد که هیچ وقت دربارش سوال نمیپرسیدید. 20 نوامبر سال 1969 میلادی فضانوردان آپولو 12 بعد از اتمام مأموریتشون بخش فوقانی ماهنشین رو عمدن به سطح ماه کوبیدن. هدف ساده بود: ایجاد یک لرزه مصنوعی برای سنجش لایه‌های درونی ماه. اما نتیجه‌ای که روی لرزه‌نگارها ثبت شد مو به تن دانشمندان ناسا سیخ کرد. یک صخره معمولی لرزه رو در چند دقیقه میرا میکنه و از بین میبره. اما ماه چی؟ ماه مثل یک ناقوس لرزید و این لرزش نه برای چند دقیقه بلکه برای بیشتر از 1 ساعت ادامه داشت. کن راسل، یکی از مدیران پروژه آپولو، بعداً با بهت زدگی گفت انگار کسی به یک زنگ بزرگ در برج کلیسا ضربه زده باشه. در مأموریت آپولو 13 وقتی که برخورد شدیدتری رخ داد ماه برای 3 ساعت و 20 دقیقه لرزید. این در فیزیک فقط یک معنی داره: ماه باید تو خالی باشه. بیایید به اعداد نگاه کنیم. چگالی متوسط زمین 5.5 گرم بر سانتی متر مکعبه، اما ماه چی؟ فقط 3.3 گرم بر سانتی متر مکعب. این اختلاف فاحش دهه هاست که مثل یک استخوان در گلوی زمینشناسان گیر کرده. اگه ماه از زمین جدا شده چرا اینقدر سبکه؟ پاسخ علم رسمی فرضیاتی پیچیده و مبهمه، اما پاسخ فرضیه ماه تو خالی تکان دهنده است. ماه سبکه چون هسته‌ای نداره، چون داخل اون یک فضای خالی عظیم وجود داره. نگاهی به دهانه‌های روی ماه بندازید. بعضی از این چاله‌ها صدها کیلومتر عرض دارن اما عمق اونها به طرز عجیبی کمه. طبق قوانین فیزیک برخورد شهاب سنگی با اون عظمت باید حفره‌ای به عمق 50 کیلومتر ایجاد می‌کرده، اما تمام اونها در عمقی مشابه متوقف شدن. انگار زیر این چند کیلومتر خاک و غبار لایه‌ای نفوذ ناپذیر از جنسی سخت‌تر از سنگ وجود داره، یک زره تیتانیومی که اجازه نمیده هیچ چیز به قلب ماه نفوذ کنه. خب اگه ماه تو خالیه کی داخل اون رو خالی کرده؟ و مهمتر از اون چه چیزی در اون فضای خالی پنهان شده؟ جواب این سوال رو نه در آمریکا بلکه در اسناد محرمانه اتحاد جماهیر شوروی باید جستجو کرد. در حالی که ناسا سعی داشت لرزه‌های ماه رو با تئوری‌های پیچیده توجیه کنه، 2 دانشمند برجسته از آکادمی علوم شوروی، میخائیل واسین و الکساندر شچرباکوف، در سال 1970 یک بمب خبری منفجر کردند. اونا مقاله‌ای منتشر کردن با این عنوان: آیا ماه ساخته شده توسط یک هوش فرازمینیه؟ ادعای اونها فراتر از تصور بود. ماه یک قمر نیست،
بلکه یک سفینه فضایی باستانیه که میلیاردها سال پیش به مدار زمین آورده شده. طبق این فرضیه ماه یک سازه توخالیه که با لایه‌ای ضخیم از صخره و گرد و غبار پوشونده شده تا در برابر سرمای مطلق فضا و برخورد شهاب‌سنگ‌ها محافظت بشه. اما چرا دانشمندان باید همچین ادعای عجیبی بکنن؟ جواب در سنگ‌هایی نهفته شده که فضانوردان با خودشون به زمین آوردن. اینجاست که منطق علم فرو میپاشه. طبق آزمایش‌های رادیومتریک برخی از سنگ‌های ماه قدمتی حدوداً 20 میلیارد سال دارن. این یعنی ماه نه تنها از زمین قدیمی‌تره بلکه حتی از کل منظومه شمسی ما هم پیرتره. ماه از کجا آمده؟ از کدوم کهکشان دوردست یا کدوم زمان ناشناخته؟ و بعد بدنه این سفینه از چی ساخته شده؟ آنالیز خاک ماه وجود فلزاتی رو تایید کرده که در طبیعت به صورت خالص پیدا نمیشن. تیتانیوم، زیرکونیوم و آهن فراوری شده. اینها دقیقاً همون فلزاتی هستند که ما امروز برای ساخت فضاپیماها و زیردریایی‌های اتمی از اونها استفاده می‌کنیم. انگار کسی یک زره ضد ضربه و ضد حرارت دور این کره کشیده. اگه ماه یک سفینه است، کی اون رو به اینجا آورده؟ و از اون مهمتر، آیا خدمه این سفینه هنوز داخلش هستن و ما رو تماشا میکنن؟ بیاید یه لحظه تصور کنیم که ماه وجود نداره. بدون گرانش دقیق ماه، محور زمین شروع به لرزیدن میکرد. فصلها از بین میرفتن، اقیانوس‌ها راکت میشدن و اتمسفر زمین به جهنمی از طوفان‌های بی‌پایان تبدیل میشد. حیات هوشمند هرگز اتفاق نمیافتاد. ماه نه تنها یک قمر بلکه یک تعدیل کننده است. ماشینی که دقیقاً برای ثابت نگه داشتن گهواره زندگی تنظیم شده. فرضیه سپر بیولوژیک ادعا میکنه که ماه یک ایستگاه نظارتیه که توسط یک تمدن فوق پیشرفته در اینجا مستقر شده. اونا زمین رو به یک گلخانه حیات تبدیل کردن. اما سوال ترسناک اینجاست: آیا اونها ما رو خلق کردن یا ما رو از آینده دور تماشا میکنن؟ آیا ما در یک پروژه بزرگ بزپاشی کیهانی هستیم که ماه نقش نگهبان و ناظر اون رو داره؟ اگه فکر میکنید که اینها فقط خیال پردازی هستن، به آمارهای ناسا نگاه کنید. گزارش‌های بیشماری از پدیده‌های نوری زودگذر یا TLP در ماه ثبت شده. اشیای ناشناخته‌ای که از دهانه‌های تاریک خارج میشن و با سرعتی غیر ممکن حرکت میکنن. چرا ناسا بعد از دهه 70 میلادی با وجود تمام پیشرفت‌های تکنولوژیک ناگهان پروژه اعزام انسان به ماه را متوقف کرد؟ جواب در فایل‌های صوتی لو رفته‌ایه که هیچ وقت قرار نبوده بشنویم. بر اساس گزارش‌های غیر رسمی و اپراتورهای رادیویی که اون لحظه فرکانس رو شنود می‌کردن، نیل آرمسترانگ در یکی از پیام‌های محرمانش میگه فضاپیماهای دیگه اونجا هستن. اونا اون طرف لبه دهانه به ردیف ایستادن. اونا روی ماه هستن و دارن ما رو تماشا میکنن. به ما گفته شد که دور بمونیم. ماه ملک شخصی ما نیست. ماه متعلق به اونهاست و ما فقط مستاجریم. اما اگه تمام این تئوری ها از سفینه‌های باستانی تا پایگاه‌های فضایی فقط پوسته ظاهری یک حقیقت بسیار عمیق‌تر باشن چی؟ بعضی از پیشروترین متفکران فرضی شبیه سازی به موضوعی اشاره می‌کنند که واقعاً لرزه بر اندام میندازه. ماه یک جرم فیزیکی صرف نیست. ماه سخت افزار اصلی این واقعیته. بر اساس این نظریه جنجالی، ماه یک پروژکتور یا یک تقویت کننده سیگنال غول‌پیکره. وظیفه اون پخش کردن فرکانس‌هایی که درک ما از واقعیت رو محدود نگه می‌داره. علم ثابت کرده که ماه بر چرخه‌های بیولوژیک، خواب و حتی رفتارهای روانی ما تأثیر مستقیم داره. اما آیا این فقط یک اثر گرانشی ساده است یا ماه در حال مخابره کردن کدهاییه که ماتریس اطراف ما رو پایدار نگه می‌داره؟ ماه جزر و مد اقیانوس‌ها رو کنترل می‌کنه. اما شاید در حال کنترل جزر و مد انرژی در کالبد انسان هاست. این سازه مرموز
فرکانس زمین رو در یک محدوده خاص قفل کرده تا ما هرگز نتونیم فراتر از 5 حس محدود خودمون رو داشته باشیم. ماه زندانبان نامرئی آگاهی ماست که از مدار نزدیک تمام پردازش‌های این شبیه سازی رو مدیریت میکنه و این ضربه نهاییه. فیزیکدانان میگن که ماه به آرامی در حال دور شدن از زمینه. روزی که این پیوند گسسته بشه و ماه از مدار خارج بشه، فاجعه فقط بالا اومدن آبها نخواهد بود. در اون روز پروژکتور خاموش میشه، دیوارهای شیشه‌ای واقعیت فرو میرزه و ما برای اولین بار با چهره واقعی و وحشتناک جهان روبرو خواهیم شد. ما هزاران ساله که به ماه نگاه میکنیم، دربارش شعر میگیم و زیر نورش قدم میزنیم. ما اون رو همسایه وفادار و بی صدای خودمون میدونیم. اما با تمام شواهدی که امروز دیدیم، شاید حقیقت برعکس باشه. شاید ما همسایه نیستیم، بلکه مستاجران اون هستیم. شاید تمام تمدن بشر زیر سایه جرمی رشد کرده که خودش خالق زمان، فصلها و حتی آگاهی ماست. حالا نوبت شماست. آیا ماه فقط یک تصادف کیهانی از روی خوششانسیه که با احتمالی نزدیک به 0 در اینجا قرار گرفته، یا یک ایستگاه فضایی میلیارد ساله است که با دقتی خیره کننده ما رو از نزدیک تماشا میکنه؟ تئوری های شما هم میتونه کلید حل این معما باشه. و با تمام مواردی که در این ویدیو گفته شد، عجیب ترین و جنجالی ترین تئوری که درباره ماه دارید رو توی کامنت ها برام بنویسین. و اگر از تماشای این سفر لذت بردید، لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو برای کسانی بفرستید که فکر میکنن همه چیز رو درباره جهان میدونن. با آرزوی دانش روزافزون.